و بدترین نوع عذاب الهی اینه که الله تعالی خودش رو و لذت مناجات و حلاوت ایمان رو از یکی بگیره. این بدترین نوع عذاب. ما فکر میکنیم عذاب الهی فقط همینه که پولامون رو از ما بگیرن، خونمون رو از ما بگیرن، ثروتمون رو از ما بگیرن، شهرتمون رو از ما. فکر میکنیم اینا عذاب الهیه. بله اینا عذاب هست، ولی عذاب ظاهر است، دیده میشه. اما بدترین نوع عذاب الهی اینه. برای همین نبی ما دعا میکنه اللهم لا تجعل مصیبتنا فی دیننا، خدایا مصیبت ما رو مصیبت دینی نکن، چون مصیبت های دنیوی قابل جبرانه. مصیبت های دنیوی با آمدن مرگ تمام میشه. اما اگر الله تعالی حلاوت ایمان از یکی گرفت، شاید بتونه اسباب آسایش جسمش رو با یه چیزایی فراهم کنه، اما اسباب آرامش روحش که این فقط الله میخواد. این روح بیقرار، ببینید مثل این که یه ماهی فقط آبو میخواد، مثل این که یه نوزاد فقط امو میخواد، یعنی مادر ریشه رو میخواد. هر آغوشی به یه نوزاد بدی آرام نمیگیره. نوزاد رو تو آپارتمان بسیار لوکس و مجلل تو بهترین نقطه شهر ببر، میگه آروم بگیر بابا این خونه اینقدر قیمتش. بچه با اینا ناشناست. بچه رو ببر تو میلیاردها ثروت، نوزاد رو بذار بابا میلیاردها ثروته، فکر راحت باش. راحت یه چیز میخواد، آغوش مادر، آرام میگیره. یه ماهی فقط آبو میخواد. چقدر ثروت، چقدر ضرب و زینت، چقدر طلا و جواهرات رو کنار ماهی بذاری آرام میگیره؟ با هیچی آرام نمیگیره، فقط آبو میخواد. این دل و این بعد معنوی ما و این بعد درونی ما که غیر قابل انکاره. آتئیست، ناخدا باورم یه سری مراقبه ها دارن، یه سری به قول معروف تمرکزا دارن برای این عالم روح و روانشون. خودشم حیرانم چیکار کنیم، یوگا بکنیم، نمیدونم فلان. اونا این خلاهای درونی خودشون رو، این فقر معنوی خودشون رو میخوان با یه چیزای پر کنن. اصلا ممکن خداست، اما ممکن این بعد معنویش نمیتونه بشه. برای این بعد معنوی با چیکار کنن؟ این مراقبه، این نمیدونم تمرکز، این فکر، این یوگا، این فلان، میخواد یه جورایی این خلاهای درونی خودش رو، این فقر معنوی خودش رو با اینا پر کنه. اینا نمیتونه این کار کنه. من این نیاز معنویمه. دعا، نیایش، خواستن، دل به یک جایی دادن، اینا یه چیز فطری غیر قابل انکار. حتی آتئیست و ناخدا باورش هم به این نیازهای معنویش میخواد به این طریق جواب بده. بدترین نوع عذاب الهی اینه که الله تعالی از یک انسانی لذت سجده رو بده، لذت ربنا رو بده، لذت اشکباری در مقابل خودش رو بده.